Do you feel like you don't speak enough Persian? That you need to know more words? Then stick around. With these lessons, you'll pick up some of the most common words in just a few minutes. Now, this video is a small portion of our learning program. To get the full lessons, translations, and Fluency Fast study tools, click the link in the description and sign up for your free lifetime account. Where do you want to go? میخواهید کجا بروید؟ میخواهید کجا بروید؟ Sorry, we're completely booked. با عرض پوزش ما به طور کامل رزرو شده ایم. با عرض پوزش ما به طور کامل رزرو شده ایم. We'll give you a call. با شما تماس خواهیم گرفت. با شما تماس خواهیم گرفت. Is this your first time with us? اولین بار است به اینجا میایید؟ اولین بار است به اینجا میایید؟ Do you like it? آن را دوست دارید؟ آن را دوست دارید؟ It looks great. عالی به نظر می رسد. عالی به نظر می رسد. I have no money. من هیچ پول ندارم. من هیچ پول ندارم. I want to go here. میخواهم بروم اینجا. میخواهم بروم اینجا. I'm looking for this place. من دنبال این محل هستم. من دنبال این محل هستم. It takes 3 to 5 business days. 3 تا 5 روز کاری طول می کشد. 3 تا 5 روز کاری طول می کشد. I'd like to exchange money. میخواهم پول تعویض کنم. میخواهم پول تعویض کنم. I'd like to make a withdrawal. میخواهم برداشت کنم. میخواهم برداشت کنم. I'd like to make a deposit. میخواهم پول بگذارم به حساب. میخواهم پول بگذارم به حساب. Sign here, please. لطفاً اینجا را امضا کنید. لطفاً اینجا را امضا کنید. Go back. برو عقب. برو عقب. Are there any annual charges with this account? آیا این حساب هزینه سالانه هم دارد؟ آیا این حساب هزینه سالانه هم دارد؟ Does this hurt? این درد میگیرد؟ این درد میگیرد؟ I have a cough. سرفه میکنم. سرفه میکنم. I have a stomach ache. من درد معده دارم. من درد معده دارم. I have a headache. سرم درد میکنه. سرم درد میکنه. I have a fever. تب دارم. تب دارم. About 2 weeks. حدود 2 هفته. حدود 2 هفته. I'm here to visit family. من برای دیدار خانواده اینجا هستم. من برای دیدار خانواده اینجا هستم. Have you ever been here before? تا حالا اینجا بوده اید؟ تا حالا اینجا بوده اید؟ It will snow on Friday. روز جمعه برف می آید. روز جمعه برف می آید.
Tomorrow will be sunny. فردا آفتابی است. فردا آفتابی است. What's the temperature? درجه حرارت چند است؟ درجه حرارت چند است؟ Is it hot in the summer? آیا در تابستان گرم است؟ آیا در تابستان گرم است؟ What's the weather like in winter? آب و هوای زمستان چطور است؟ آب و هوای زمستان چطور است؟ A storm is coming. طوفان دارد می آید. طوفان دارد می آید. It will rain in the afternoon. بعد از ظهر باران می آید. بعد از ظهر باران می آید. It's a beautiful day. روز زیبایی است. روز زیبایی است. So, what's new? خب چه خبر؟ خب چه خبر؟ Where did you go today? امروز شما کجا رفتید؟ امروز شما کجا رفتید؟ What are you doing tomorrow? فردا چه کار می کنید؟ فردا چه کار می کنید؟ How was your day? روز شما چگونه بود؟ روز شما چگونه بود؟ Where is everyone? همه کجا هستند؟ همه کجا هستند؟ What's for dinner? برای شام چه داریم؟ برای شام چه داریم؟ Call me if you need anything. اگر نیاز به چیزی داشتید مرا صدا بزنید. اگر نیاز به چیزی داشتید مرا صدا بزنید. I'll be back tonight. امشب برمیگردم. امشب برمیگردم. Do you need anything? شما به چیزی نیاز دارید؟ شما به چیزی نیاز دارید؟ I'm leaving now. من الان دارم میروم. من الان دارم میروم. There's no toilet paper. دستمال توالت نیست. دستمال توالت نیست. The TV isn't working. تلویزیون کار نمی کند. تلویزیون کار نمی کند. What time is breakfast? صبحانه چه ساعتی است؟ صبحانه چه ساعتی است؟ Do you have a reservation? رزرو کرده اید؟ رزرو کرده اید؟ I have a reservation. من رزرو کرده ام. من رزرو کرده ام. How many people? چند نفر؟ چند نفر؟ It's only Tuesday. تازه سه‌شنبه است. تازه سه‌شنبه است. Want to speak real Persian from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at PersianPod101.com. I'm sorry. متاسفم. متاسفم. Thank you. متشکرم. متشکرم. Don't worry. نگران نباش. نگران نباش.
It's okay. خوب است. خوب است. Really? واقعاً؟ واقعاً؟ Nice to meet you. از دیدنت خوشحال شدم. از دیدنت خوشحال شدم. What time is it? ساعت چند است؟ ساعت چند است؟ Please? لطفاً. لطفاً. Please forgive me. لطفاً مرا ببخشید. لطفاً مرا ببخشید. I really appreciate it. واقعاً سپاسگزارم. واقعاً سپاسگزارم. I don't understand. من متوجه نمی شوم. من متوجه نمی شوم. It's difficult. مشکل است. مشکل است. Make yourself at home. اینجا را مثل خانه خودتان بدانید. اینجا را مثل خانه خودتان بدانید. Hello. سلام. سلام. Good morning. صبح بخیر. صبح بخیر. Good afternoon. بعد از ظهر بخیر. بعد از ظهر بخیر. Good evening. عصر بخیر. عصر بخیر. Good night. شب بخیر. شب بخیر. Sorry to keep you waiting. معذرت می خواهم که شما را معطل کردم. معذرت می خواهم که شما را معطل کردم. How are you? حال شما چطور است؟ حال شما چطور است؟ How have you been? چه خبر؟ چه خبر؟ I'm good. من خوبم. من خوبم. This is for you. این برای شماست. این برای شماست. You're welcome. قابلی ندارد. قابلی ندارد. What's your phone number? شماره تلفن شما چند است؟ شماره تلفن شما چند است؟ How old are you? چند ساله هستید؟ چند ساله هستید؟ Where are you from? اهل کجایید؟ اهل کجایید؟ Where do you live? کجا زندگی می کنید؟ کجا زندگی می کنید؟ What is it? آن چیست؟ آن چیست؟ Awesome. عالیه. عالیه. Delicious. خوشمزه است. خوشمزه است. I like it. خوشم می آید. خوشم می آید. I don't like it. خوشم نمی آید. خوشم نمی آید. Help. کمک. کمک. Long time no see. کم پیدایید. کم پیدایید. Once again, please. یک بار دیگر لطفاً.
یک بار دیگر لطفاً. Slower, please. آهسته تر لطفاً. آهسته تر لطفاً. It takes about 30 minutes by train. با قطار حدود 30 دقیقه طول می کشد. با قطار حدود 30 دقیقه طول می کشد. I want a bottle of water. من یک بطری آب می خواهم. من یک بطری آب می خواهم. I live in Los Angeles. من در لس آنجلس زندگی می کنم. من در لس آنجلس زندگی می کنم. My vacation starts in 2 weeks. تعطیلات من 2 هفته دیگر شروع می شود. تعطیلات من 2 هفته دیگر شروع می شود. I've changed. من تغییر کرده ام. من تغییر کرده ام. I won't do it again. دیگر این کار را نمی کنم. دیگر این کار را نمی کنم. What are you doing this weekend? این آخر هفته چه کار می کنید؟ این آخر هفته چه کار می کنید؟ This weekend I'm going to the movies. این آخر هفته من می روم سینما. این آخر هفته من می روم سینما. I'll have time next week. من هفته آینده وقت دارم. من هفته آینده وقت دارم. I'm busy this week. من این هفته کار دارم. من این هفته کار دارم. Ready to start? آماده شروع هستید؟ آماده شروع هستید؟ You're handsome. تو خوش قیافه‌ای. تو خوش قیافه‌ای. I'm having a great time. خیلی به من خوش می‌گذرد. خیلی به من خوش می‌گذرد. Remember, here's what you can do to learn all of these words by heart. Drill these words with our spaced repetition flashcards, which will help cement these words into your long-term memory. Save them to the Word Bank, your personal vocabulary collection, where you can print out your own study sheets, or review the words with our looped vocabulary slideshow, and play it until you know all of the words. So click the link in the description right now and sign up for your free lifetime account to get these lessons and study tools.